قصه من و غم تو، قصه گل و تگرگ ترس بی تو زنده بودن، ترس لحظه های مرگ ای برای با تو بودن، باید از بودن گذشتن. سر به بیداری گرفته ذهن خواب آلوده من، همیشه میون قابه خالی درهای بسته، طرح اندام قشنگ پاک و رویایی نشانده. کاش میشد چشام ببینم طرح اندام تو داره، زنده میشه جون میگیره با توی اتاق میذاره. شد صدای پا بپیچه تو گوش دارو، طرف دارو بگرده سر آفتاب گردونام. کاش میشد دوباره باغچه پر گلهای تو باشه، غنچه سفید مریم با نوازش تو باشه. کاش میشدم با دریچه بیایی دوباره، نمیشه دستات تو گلگون گلای مریم بکاره. کاش میشدم مانه ریشه این مرام روزگاره، رفتن همیشگی بود دیگه برگشتن نداره. خیلی ممنون.
چشما بوسیدنی بود به عوازه جامون نمیشم من بشم از تو نمیشم تو خونه من تو عاشق میشی رو شونه من دیدی قراره بین من و تو کسی عاشقی بین من و تو چی بهتر از تو چه بهتری تو ماه زیبای روی زمینی تو قلب من باش تا که بفهمی چه دلبرانه از این حنجره باید درست استفاده کرد. اینایی که صداهای عجیب غریب از حنجرهشون اینجوری میکنه این پدر تارهای صوتی در بیاد ازن شک نکنید. ولی من الان جاتون خالی قبلش یه ذره صدامو گرم کردم دونه دونه نوتای صدامو چک کردم دیدم تا اون بالا همه چی مرتبه اومدم خدمت شما. وقتی من میگم نمیخوام تو بمونی دل من میگه بمون با بی زبونی من دوست دارم ولی بهت میگم دست سرم و به دست تو بگیرم تو اگه با من باشی قلبت میبینه زمین قلب تو رو رفتم میگیره میگی کار اگه تو دوستم میدیدم حالا میبینم تو رو ولی نمیگیره دل ما یادمه دل من باید توی دل ما یادمه دل من باید توی جوری بخواهده بهارو توی قصه ها شنیدم تا حالا صد تا از اون رو دیدم تا روز اول این راه درازی ولی من به آخری جا رسیدم تو اگه با من باشی قلبت میبینه گرمی قلب تو رو دستم میگیره دیگی چون اگه تو رو دوستم میدیدم حالا میبینم تو رو ولی نمیگیره بین ما یادمه دل من باید توی بین ما یادمه راهی دل من باید
عکسشو توی آب میبینم دلم و واسه که بیگاه میبینم گاهی وقتا میبینم که اومده نکنه بازم دارم خواب میبینم اونی که نورا میده میگن از خدا رسی تو سیاهی شبه اون مثل صبح سفیده اونی که سهت رسه اگه بشکنه دمه من دوباره جور میگیرم اون نباشه من میگیرم خبر یه روز اومد تحت دارم با بودم وقتی اومد درد ندارم اومداریم که دلم خوابه هنوز ننشسته روی منفر ندارم اونی که نورا میده میگن از خدا رسی تو سیاه یک شبه اون مثل صبح سفیده اونی که سرده اگه بشنی دلم من دوباره جور میگیرم اون نباشه من میگیرم صدای خنده ما به بازم بالاتر نزدیک ستار تو قبل جون بگیری آرزوها رنگ خاص رنگ چشم زندگی شیده بازو دست شما درد نکنید. من این سفری که خدمت شما اومدم در عشقت شدم افسانه ز جورت شدم زورانه ای دل ای دل ای دل ای دل ای دل دل دیوانه قلبم بی
چقدر دلگیرم از دست زمونه عجب ظلمی تو کار آسمونه شبای شهر عاشق بی ستاره ستاره مال شهر دیگرونه نشستم باز کنار تو اومدی سراغم نگاه تو روشن شبای بی چراغم صدای من وقتی قصه داره که رنگ چشم تو قصه داره شب منو دوباره انتظاره نگاه تو رنگ بوسه داره لبای من گرم و بیقراره تو بشم یه آسمون و یه ستاره
بیشتر از شما نمیکنم، اصلا خستم نیستم دارم. وقتی میگن به آدم دنیا فقط 2 روزه، آدم دلش میسوزه. ای خدا ای خدا، آدم که به گذشته یه لحظه چشم میدوزه، بیشتر دلش میسوزه. ای خدا ای خدا ای خدا ای خدا. این آهنگی که الان اجرا میکنیم زندگی نامه منه. من یه مصاحبه با رها اعتمادی کردم و تمام زندگیمو بهش گفتم، از بچگی چه اتفاقاتی افتاد، چی شده اینا، و اون یه آهنگی ساخت بر اساس این مصاحبه به اسم بغض دریا. الان براتون اجرا میکنیم. بریم. از دور میشنیدن بغض دریا تو صدامه، همشون به هم میگن همه دنیا تو نگاهه، همه درهاشونو بستن، تنها موندم زیر بارون، تنهایی گاهی مرزه بین آزادی و زندون.
نور ما همو گم کرده بودم اومدی از نفس افتاده بودم اومدی راهمو گم کرده بودم اومدی جاده خالی و بدون نور ما همو گم کرده بودم اومدی خودمو گم کرده بودم کسی خودمو نپرسی دردامو میگفتم اما کسی حتی نفهمی نمیدونم از کجای سر گذشت و سر نوشتی که از اون دور سر گرفتی منو دادی به بهشتی که نجات رو به مرگه نه تو تنهایی میبوسم بدون هر شب وقتی خوابی هر دو پرخاتو میبوسم از نفس افتاده بودم اومدی راهمو گم کرده بودم اومدی جاده خالی و بدون نور ما همو گم کرده بودم اومدی از نفس افتاده بودم اومدی راهمو گم کرده بودم اومدی جاده خالی و بدون نور ما همو گم کرده بودم اومدی مرسی خیلی متشکرم و ممنون عرض کنم که من بیش از تو این 65 ساله که دارم میخونم 65 سال خیلی بله خیلی لحظات زیبایی رو داشتم و من خوشبختانه تنها هنرمندی هستم که البته خانم ملوک زرابی استثناست مدال درجه اول همایون از شخص شاهنشاه آریامهر و عرض کنم که البته یک استادیومی رو ساختن 100,000 نفر جا داشت همین استادیوم آزادی که الان هست و بازی‌های آسیایی اونجا انجام شد خیلی از ورزشکارا، فوتبالیستا، کشتیگیرا حتی خانوما مدال‌های رنگ و رنگ آوردن و تیم فوتبالمون اول شد تیم کشتیمون اول شد البته خیلی خوشحال بودن روز آخر برنامه گفتن که اختتام بازی‌های آسیایی شب آخر منم یه پسر جوونی داشتم سنی نداشتم ولی ارکستر 65 نفره حشمت رهبر ارکستر سمفونی اون زمان بودن و همه آماده شدیم که اجرا بکنیم آهنگی رو به اسم با امید دیدار صفحاتش هم ضبط شده بود قبلا ضبط کردیم دادیم و پخش کردیم همه خوشحال
و ارکستر که شروع کرد بزدن صدا رفت از بلندگوها با تأخیر برمیگشت. این تأخیر صدا با اون صدایی که همون دقیقه اجرا می‌کردن اختلاف داشت، نتیجتاً ارکستر به هم ریخت. من دیدم اعلیحضرت از جاش بلند شد، حالا تمام شیخ‌ها و پادشاه‌ها و رئیس جمهورهای کشور آسیایی همون بالا نشسته بودن. همه چی به خوبی پیش رفته بود، روز آخر داشت خرابکاری میشد. خلاصه این ارکستر با شکسته پکسته بالاخره رسوندن به صدای من اون صدا رو اصلا نشنیده گرفتم، اعصابم قوی بود، شروع کردم به خوندن همونی که میخوندم و ارکستر دنبال من اومد. آقای حشمت سنجری هم که رهبر ارکستر بودن، ایشون هم شروع کردن به رهبری کردن، کار انجام شد. اعلیحضرت بعد سوال کردن که چی بوده داستان؟ گفتن اینجوری صدا تأخیر داشت، همه به هم ریختیم و این پسر جوان نجات داد همه ما رو. بعد اعلیحضرت 3 روز بعدش من مدال درش اول عمانی گرفتم. بعد افتخار بود. ایران ما ایران زیبایی بود، ایران خوبی بود و همیشه هر لحظه اصلا وقتی که اعلیحضرت جلو راه میرفت این شیخ‌های عرب دنبالش راه میرفتن، همیشه جلو بود، سینه‌ش هم میداد جلو و یه جوری الان دیگه کم آوردیم دیگه این مسئله دیگه. بله حرف من اینه که مردم ما حقشون نیست. من بگذر ز من ای آشنا، چون از تو من دیگر گذشتم، دیگر تو هم بیگانه شو، چون دیگران با سر گذشتم. میخواهم عشقت در دل بمیرد، میخواهم تو دیگر بگذر ز من ای آشنا، چون از تو من دیگر گذشتم، دیگر تو هم بیگانه شو، چون دیگران با سر گذشتم.
یکی از آهنگایی است که آقای جمشید زندی شادروان، ما هر کی رو بگیم در قید حیات نیست که اصلا یکی از دوستای خیلی خوب من بود. تو بچگی ما با هم شروع کردیم. من آکاردئون رو می‌ذاشتم رو کولم، میرفتیم جاده پهلوی و تلویزیون رو، کافه تلویزیون رو من آکاردئون رو می‌آوردم بالا که جمشید برای من آهنگ بزنه، ساز بزنه و با هم کار کردیم. این عشق تو نمی‌بینی. خیلی آدم ملانکولی، یه جوری دیوانه موسیقی بود، خیلی خیلی به خصوص این آهنگ رو خیلی قشنگ ساخته. هم دوست دارن عشق تو هرگز نمی‌بینی. شعر تباهی عزیزم. ما اول گل خونه من، یکی یک دونه من، چراغ خونه من، اومدم باز نمیخوام گریه کنم واسه مرگ غنچه ها، تو به من هدیه بکن هر پرواز دلداری میخواد از شما، یاری میخواد توی تهدیه وفا، دل پرستاری میخواد. گل خونه من، یکی یک دونه من، چراغ خونه من، اومدم نمیخوام گریه کنم واسه مرگ غنچه ها، تو به من هدیه بکن هر پرواز دلداری میخواد از شما، یاری میخواد توی تهدیه وفا، دل پرستاری میخواد. گل خونه من، یکی یک دونه من، چراغ خونه من، اومدم که میخوام گریه کنم واسه مرگ غنچه ها، تو به من هدیه بکن هر پرواز آن شب که تو بیبر بودی گل ناز، آن بزم طلایی به یاری که بودی، آن شب که فکردی جان من بیره در سوز جدایی گرفتار که بودی. در گوشم آوای دلارای که بود، آغوشم در رقص طرف جای که بود، در گوشم آوای دلارای که
تو بی من بودی گل نازه آن بزم طلایی به رو یارگه بودی آن شب که فکرمی جان من بیره در سوز جدایی که رو یارگه بودی خیلی متشکرم و ممنون. عرض کنم که من بیش از تو این 65 ساله که دارم میخونم 65 سال خیلی خاطرت آید که آن شب از جنگل ها گذشتی بر تن سطح درختان یادگاری نوشتی با من اندوه جدایی نمیدانی چه ها کرد نفرین به دست سرنوشت تو را از من جدا کرد تو من روی نمانم روز من ماده گشته بی تو از این زندگانی قلبم آزاده گشته بی تو ای دنیای شادی دلم دریای دردم چون کبوترهای غمگین نگاهم با تو کردم ای دل از دریاچه نور گر دلم را شکستی خاطراتم را به یادم هر جایی من نشستی کوچولو دست به دست میکنی به دستم میگریزی به زار یاهو کوچولو پریشون میکنی منو چون گیسویم از این سو به اون سو کوچولو خدا رو دلم رو به بازی گرفته با چشم و دابرو کوچولو تو چشمام نگاه بارونه پشت شیشه تو دلم آتیشه کوچولو تو منو سوزوندی میونه آتیش نشوندی واسه همیشه کوچولو منو با غرورم دنبالت کشوندی از این تو به اون تو کوچولو اون عهدی که بستی تو دستت شکستی
اگه نه تو بگو کجوری Bashana ava lise vela mi feste benismo si pure lore lo yelladi le fushan la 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 ben havai leben asalo otire kamano kiye bashana Thank you very much. مرسی عزیزم یه دست قشنگ براشون بده مرسی خب شما حاضری یه دل می تلفناتون هم با چراغش میتونید برید پیشش شبیه یه دل میگه برم یه دلم میگه نرم طاقت نداره دلم بی تو چه کنم پیشش خیلی زیبا خیلی کوچیکه دنیا با یاد تو هم هر جا ترکت نکنم سلطان قلبم تو هستی دروازه های پیمان یاری به قلبم تو بستی
با من پیوستی اکنون اگر از تو دورم به هر جا بر یار دیگر نبندم دلم را سرشارم از آرزو و تمنا ای یار دیوار ای یار دیوار خیلی متشکرم و ممنون. قشنگ این چراغا همه تلفن‌ها روشن چقدر زیبا خوش خدا میخوام که فیلم برداری شده باشه. این حیفه همه ببینن که امشب شما چیکار کردید. خب میریم به کی بهتر از تو یک بار دیگه.